این ربات تلگرامی منه که میتونه با استفاده از ورکر کلودفلر و هوش مصنوعی جیمینای به همه سوالات شما پاسخ بده و کاربرد اصلیش اینه که عضو گروه تلگرامیتون باشه و باتون کلی چت بکنه. در اولین گام ساخت این ربات نیازی که ما اکانت کلودفلر داشته باشیم که من با استفاده از اتمیک میل میام و اینجا یه دونه برای خودم ایمیل ایجاد میکنم که حالا مثلا میام اینجا اسم ایمیلم رو میذارم آلکا 330 و اینجا براش یه پسورد میذارم که حالا این پسورد رو میزنم و اینو دانلود میکنم. ازم کپچا میخواد به خاطر آی پی قشنگی که دارم کیو که بعد وریفای و دانلود اون فایل ها اکانت من رو بهم میده و من میتونم ایمیلی که ساختم رو از اینجا کپی بکنم. میام توی کلودفلر ایمیلم رو اینجا وارد میکنم، یک پسورد ایجاد میکنم، کپچا رو تایید میکنم و اکانتم رو میسازم. بعد از ساخت اکانت میام تو بخش ورکرم پیج و اینجا ایمیل وریفای رو برای خودم ارسال میکنم که اینجا اصولا باید 2 تا از اینا باشه، 2 تا ایمیل از کلودفلر باشه که اون پایینیه رو نباید باز کنید و این آخریه رو بیاید و وریفای کنیدش. چون ما اکانت رو تازه ساختیم برای اینکه بخش ورک پیج برامون کار بکنه نیاز 5 تا 10 دقیقه منتظر بمونیم، ولی خب من این کار رو انجام میدم و مطمئنم که قراره با ارور کلودفلر مواجه بشم. اما خب میریم. اگه شما این ارور رو که حالا الان قراره پیش بیاد داشتید چند باری بیاید و هی ورکر بسازید، تکرار بکنید این کارو، این ارور رفع میشه. حالا ببینیم ارور میده یا نمیده. منتظر میمونم. خب ارور داد. برمیگردیم دوباره یه دونه ورکر جدید ایجاد میکنیم، انقدر این کار رو تکرار میکنیم که تا اون ارور رفع بشه. خب اینجا بعد تلاش 4 هم این اروره رفع شد و ورکر کار کرد و این پیام هلو ورلد به نمایش در اومد. الان نیازی که من بیام توی گیت هابم و کدی که مربوط به ربات هسته رو کپی بکنم و بیایم توی اینجا توی ورکر این رو پیست بکنیم و روی دپلوی کلیک کنیم. بعد اینکه کد ما دیپلوی شد میام تو بخش آموزش متنی. نیازه که در ادامه توی تلگرام با استفاده از بادفادر یه دونه ربات برای خودمون درست بکنیم. ربات بادفادر رو استارت میکنیم، دستور نیو بات رو ارسال میکنیم و یه دونه اسم برای رباتمون میذاریم و میایم و یه دونه یوزر نیم که آخرش با بات تموم میشه برای بادفادر ارسال میکنیم و این توکن ربات رو برای ما ارسال میکنه. خب الان نیازی که من توکن رباتم رو توی ورکر کلودفلرم اضافه بکنم، اینو ببندیم باش کاری نداریم. تو قسمت ستینگ تو قسمت وریبل این اد رو کلیک میکنم چون توکنه تایپ رو روی سیکرت قرار میدم، این رو روی بات توکن قرار میدم و حالا اینجا توکنی که از بادفادر گرفتم رو میام و توی اینجا قرار میدم و روی دپلوی کلیک میکنه. بخش بعدی نیازی که ما بیایم و با استفاده از گوگل ای آی استودیو یه دونه API جیمینای رو اینجا با هم دیگه بسازیم. روی کلید API میزنیم. اینجا یه دونه پروژه باید ایجاد بکنیم که نام پروژه رو من مثلا میذارم الک 1 مثلا. حالا روی کریت پروژکت میزنم و وای میستم که این پروژه ایجاد بشه. اینجا هم برمیدارم برای این حالا API هم یه دونه اسم دوباره میذارم که حالا مثلا میذارم الک 45 و اینجا پروژه الک 1 و روی create k میزنم. ثبت میکنم این ساخته شه برام.
خب بعد اینکه ساخته شد، من از اینجا API که ساختم رو کپی میکنم و برمیگردم به این قسمت. مقداری که اینجا تعیین شده جیمینای API کی رو کپی میکنم، میام توی ورکر روی اد میزنم. اینم من میذارم حالا روی سیکرت و این رو وارد میکنم. دوباره API رو کپی میکنم و API رو هم اینجا قرار میدم. الان نیازی که ما ادمین آیدی داشته باشیم، یعنی اکانت ادمینمون رو به ربات بشناسونیم، که دوباره میام توی تلگرام و سرچ میکنم TJ DNA TJ DNA بات رو استارت میکنم و اینجا این آیدی عددی من اینو کپی میکنم و میام توی پروژه کلودفلر. اینجا این مقدار ادمین آیدی رو هم کپی میکنم، میام تو پروژه کلودفلر اد میزنم، این رو روی تکست قرار میدم، مقدار رو وارد میکنم، آیدی عددی رو هم میارم اینجا وارد میکنم و روی دپلوی کلیک میکنم. الان نیازی که ما یه دونه دیتابیس ایجاد بکنیم، که برای ایجاد دیتابیس تو قسمت استوریج اند دیتابیس میام روی ورکر KV، اینجا روی کریت کلیک میکنم، یه نیم برای خودم میذارم که همین میذارم آلکا، اینجا زیاد مهم نیست چه اسمی میذارید. و بعد ساخته این KV برمیگردیم دوباره توی ورکر پیج روی پروژه‌ای که ساختیم، قسمت بیندینگز، و روی اد بیندینگز کلیک میکنیم. اینجا KV رو انتخاب میکنیم و اینجا حتما باید این مقدار باشه، دی بزرگ و بی بزرگ، و از اینجا اون حالا KV که ایجاد کردیم ما هم اینجا اضافه میکنیم. بعد اضافه شدن KV الان پروژه ما کامله و باید ست وب هوک انجام بدیم، که توی ست وب هوک نیازی که ما اینجا توی قسمت حالا ادیت کدمون این رو کپی بکنیم. اینجا آدرس ورکرمون رو کپی بکنیم و بیایم و از قسمت همون حالا بات فادر دوباره توکنمون رو برداریم. من برمیگردم گیت هاب، اینجا نیازی که این لینک رو ما برداریم و بیایم و اینو من نمیتونم ببینم ولش کن، میایم اینجا این لینک رو اینجا واردش میکنیم. خب میایم تو قسمت این قسمت که نوشته your bot token، جلوی بات دقیقاً توکن ربات تلگرامیمون رو قرار میدیم و اینجا هم نیازه که بیام روی set webhook URL اینجا آدرس ورکرمون رو قرار بدیم و روی اینتر کلیک بکنیم که این ست وب‌هوک انجام بشه. اینجا در پیغام ست وب‌هوک انجام شد رو به ما نشون میده. الان من میام این رباتی که ساختم رو استارت میکنم و خب الان میگه که من باب هستم، اما ما اینجا یه دونه ادمین تعیین کردیم که الان من دستور ادمین رو براش ارسال میکنم که اینجا اسم ربات من باب بوده، میام تغییر اسم میذارم، مثلا اسم رباتم دوست دارم بذارم امیر. الان اسم ربات من شد امیر. لحنش رو هم میخوام مثلا بیام بی ادب بکنم و اینجا شروع بکنم مثلا چت کردن. اسم الان جدیدش امیره. من مثلا برمیادم بهش میگم سلام باب و این بهش بر میخوره و به من میگه سلام مدر چی میخوای. اسمش رو تغییر دادیم، اسمش رو بذار من اینو فکر کنم نفهمید. خب الان میگه اسم امیر. خب من بهش میگم سلام باب، جواب بده دیگه. کند شد یهو، الان کند شد. بذار ببینم این چرا پاسخ نمیده. سریع پاسخ داد سلام و زهر ما، سلام و درد. این چرا غیرت رو اسمش نداره؟ تو این نسخه رو اسمش غیرت داره. بذارید من اسمش رو هم مجدد عوض بکنم، بذارم مثلا علی، بیام تغییر لحن گنگستری و بهش بگم که اه، سلام امیر،
سلام مشتی علی هستم. حالا الان روی اسمش غیرت نشون داد. و اینجا میتونیم توی پاسخ سریع براش پاسخ سریع تعیین بکنیم. مثلا اینجا من میذارم پاسخ سریع علی و میگه که میخوای در جواب علی چی بگه. من میگم مثلا بگه یارت. الان برگردم بهش بگم علی، اون به من سریع میگه یارت. و اینطوریه که ربات کار میکنه. اگه توی گروهی عضو باشی شما میتونید اینجا لیست گروه ببینید، تعیین بکنید که توی گروه ها فعال باشن یا نه، لحنش رو تغییر بدید، اسمش رو تغییر بدید، پاسخ سریع براش ایجاد بکنید، حالا پاسخ سریع رو ویرایش بکنید، پاسخهای سریع رو حذف بکنید و به این شکل رباتتون رو شخصی سازی بکنید.